سلام دوستای گلم، اشرف هستم. به آشپزخونه کوچیک من خوش اومدین. امروز میخوایم با هم دیگه یک غذای بسیار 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 سنتی درست کنیم که معمولاً بیشتر اوقات آقایون این غذا رو درست میکنن، ولی من درست کردم بارها و دوستان و عزیزان، فامیل، اقوام همه خیلی دوست داشتن. دوست داشتم که با شما به اشتراک بذارم و میدونم که حد زدین چی میتونه باشه، چون غذای سنتی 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 ما ایرانیا کله پاچه است. کله پاچه، جناب کله پاچه اینجا جلوی منه. البته بگم که من این باری که دارم درست میکنم کمترین مقداریه که دارم درست میکنم. من رکورد 36-37 تا کله و حدود 70 تا پاچه، 60 تا زبون، اصلا کلا کله پاچه پارتی میذارم و این بار رو دارم به مقدار کم درست میکنم برای اینکه دوست داشتم همه رو توی دوربین داشته باشم که شما بتونید مراحلش رو ببینید. اصلا غذای سختی نیست، غذاییه که باید فقط رغبت بکنید دست بزنید بهش وقتی میخواهید درستش کنید. خیلی ها مشکل دارن وقتی مثلا کله رو میبینن دست بهش بزنن و اینا، که خدا شکر من این مشکل رو ندارم. روشی هم که درست میکنم روشیه که میتونم به جرئت بگم طی 70-80 سال گذشته در خانواده من درست شده و من کله پاچه درست کردن رو از مامانم یاد گرفتم و همیشه ازش خاطره خوبی دارم، چون مامانم و بابام این تنها غذایی بود که با هم درست میکردن و ما اینجوری میکردیم، میدیدیم اینا با هم میشینن کله پاچه رو تمیز میکنن و درست میکنن و آمادش میکنن و میذارن میپز و خیلی یادآور خاطرات خوبیه برام. کله پاچه اینجا همینجور که میبینید کله رو نصف میکنن، دماغش رو قسمت جلوی به پوزه یا چیزش رو میزنن قشنگ، تقریبا تمیزه، مغزش هم در میارن. همینجور که میبینید من مغزش رو جدا گرفتم و کلا مغزش رو جدا درست میکنم و کله ها رو با هم درست میکنم. زبون جدا گرفتم درست میکنم. وسط البته پاچه رو که جدا درست میکنم، چون پاچه به نظرم چیزی هستش که مدت زمان خیلی بیشتری لازم داره برای پخت، چون اگر یه ذره نپخته باشه اصلا قابل خوردن نیست و به قولی میزنه تو ذوق آدم. و برای مواد لازمش هم همینجور که میبینید من پیاز خیلی زیاد، سیر، چوب دارچین و برگ بو و نمک و زردچوبه به عنوان ادویه، فقط نمک و زردچوبه. دست آخر مقدار بسیار کمی پودر دارچین میزنم، چون نمیخوام پودر دارچینش زیاد بشه، بعضی شاید دوست نداشته باشن، میخوام در حدی باشه که اون عطر دارچین توش باشه، ولی اگر کسی دوست داره بتونه خودش سر غذا اضافه کنه. بریم که با هم درست کنیم. همونجور که میبینیم من 6 تا کله است که نصف شده 12 تیکه. من اینو تمیز با آب سرد میشورم، میذارم توی قابلمه و روشو کامل آب میگیره تا به جوش بیاد. بعد بهتون نشون میدم که چیکار میکنم. زبون رو تمیز میشورم، پیاز و سیر و 1 دونه چوب دارچین میذارم توش و میذارم بپزه. اینو دیگه کاریش باش ندارم، میذارم. مغز آخرین قسمت هستش، یعنی آخرین چیزی هست که من به کله پاچه اضافه میکنم برای پخت، برای اینکه خیلی خیلی سریع آماده میشه. و اما برای پاچه، این جناب پاچه از همه کارش بیشتره، داستان داره و موقعی که من دارم درستش میکنم روی ویدیو میذارم که شما دقیقاً مراحل رو ببینید و همون کار رو بکنید. و همونجور که میدونید این مقدار زمانی که برای پخت لازم داره از همه بیشتره. ما مهاجرت کردیم تو حیات به خاطر اینکه کله پاچه توی خونه همونجور که همه میدونین اولش که میجوشه خیلی بوی نامطبوعی داره، برای همین ما آوردیم بیرون. من همونجور که الان مشخصه اینو گذاشتم تو قابلمه، آبش کردم تا بالای بالا و با هم دیگه نگاه میکنیم. هنوز نه پیاز ریختم نه سیر ریختم، هیچی نه، خودشه و آب. این کارو میکنیم تا یه ذره به اون حالت که میخوایم برسه. بهتون نشون میدم چیکار باید بکنیم. خب دوستای عزیزم، میبینید این به این مرحله که میرسه ما باید ورش داریم
این کفا رو میبینید اصلا کلا آبش رنگش عوض شد، سبز شد. اینو برمیدارم دوباره با آب سرد میشورم، یه بار دیگه میذارم به همین مرحله برسه، باز بهتون نشون میدم بعدش چی کار میکنم. من اینا رو اینجوری میشورم، قشنگ دست میکشم انگار که میگم دارم صورتشو لیک میکشم یا کیسه میکشم. مطمئن میشم که از این کفای سبز جایی نمونده باشه، به خصوص این قسمت های زیر زبونش و دم بینیش و اینا. مطمئن میشم که اینا همش تمیزه. توی این مرحله همونجور که میبینید خیلی راحت‌تر اون موهای کوچولویی که هنوز چسبیده به این ور اون ور صورتش، قبل از این مرحله نمیشد راحت درشون آورد. تو الان راحت‌تر میشه پیداشون کرد و کندتشون. تازه بازم من هنوز یه مرحله دیگه همین کار اجرا میکنم، انجام میدم تا مطمئن بشم که دیگه از این آبای کدر ازش در نمیاد. خب دوستای گلم، من اینو دوباره شستمش و آب سرد دوباره ریختم توش، همونجوری که می تقریبا روشم گرفته. البته من یه ذره اینا رو از اون رو میکنم که مطمئن بشم قسمت گوشتش توی آب هستش. اینو میذاریم دوباره به همون مرحله میرسه و من یک بار دیگه میشورم که فقط مطمئن بشم که دیگه از اون آبای سبز و کفای بدرنگ و اینا در نمیاد ازش. من اینو برای دومین بار وقتی که به حالت جوش رسید دوباره شستمش، ریختمش دوباره تو آب سرد. حالا میخوام یه چیز دیگه هم بهتون نشون بدم. قابلمه بزرگتر دارم ولی خیلی بزرگتره، به خاطر اینکه من از این دوتا دارم. برای کله پاچه پارتی ها معمولا از این دوتا استفاده میکنم، ولی الان مقدارش کمه و من ترجیح میدم توی این قابلمه‌ای که چندین سال پیش از ایران مامانم برام فرستاده از طریق پست، از این استفاده میکنم. دوستش دارم چون همیشه باهاش غذایی رو درست کردم که خاطره های خوب برام درست کرده. خانواده پیازها الان اینجا جمعن. نترسید زیاد نمیاد پیاز، چون تمام اینا صاف میشه و این پیازها همه به قولی ریخته میشه دور. فقط میخوایم بیشتر پیاز بزنیم که دیگه هیچ بویی از کله پاچه نمونه بهش. پیاز و سیر و البته برگ بو و چوب دارچین. دیگه چارقاچ میکنیم و میندازیم. حالا 4 قاچ، 6 قاچ، 8 قاچ دیگه خوردش نمیکنیم به قولی، فقط همین کتکش میکنیم و میندازیم توی ظرف کله پاچه. همونجور که گفتم من بقیه رم دونه دونه بار میذارم، یعنی پاچه رو سوا، زبون رو سوا و مغزم که اصلا مرحله آخره اونم بهتون نشون میدم. برای اینکه من فکر میکنم و بر این باور هستم که اینا هر کدوم زمان پخت خودش رو احتیاج داره. وقتی قاطی پاتی میشه یکی استخونش خورد میشه، یکی نمیپزه. من اینجوری درست میکنم و همه دوست داشتن تا حالا. به این ترتیب میرن توی قابلمه که پارتی ما شروع شه. البته اینا فکر میکنن خودشون پارتی دارن ولی خبر ندارن. خب 3 تا از اون پیاز بزرگا رو من همینجوری درشت کات کردم، ریختم توش. الان سیرام هم همینجوری درسته میندازم توش. بعد چند تا دونه برگ بو میندازم توش و بندازیم دیگه. یه ذره باید دست دل بازی کرد. It's okay. من اینجا دارچین زیاد نمیزنم، همونجوری که گفتم یه دونه کوچولو فقط توی این میندازم، چون همه رو دارم جدا جدا بار میذارم. الان یه دونه فقط این میندازم که به قولی اون اسانس دارچین توش باشه، ولی قصدی نیست که الان اندازه دارچین رو اندازه بکنیم براش. بعد همونجوری که گفتم من 1 قاشق نمک میریزم، 1 قاشق چایخوری کوچولو و 2 قاشق هم زردچوبه میریزم. این میره مناجات، برای خودش بپزه و
دیگه. این پاچه ها اینجا خیلی تمیز هستش نسبت به اون پاچه هایی که ما ایران میگرفتیم. تقریبا هر کی نگاه میکنه میگه این پاک شده و دیگه مشکلی نداره، ولی من همیشه این وسط پاچه رو باز میکنم و مطمئن میشم، چون یه قسمتش هستش که یکی دو تا قده داره، حالا از نزدیک میگیرم ببینید، و این قسمت مویی چیز هست، پاچه هستش، ترجیح میدم اینجا قشنگ باز بشه که وقتی کز میدم دیگه هیچ مویی هم نمونه و تمیز باشه دیگه. چون متاسفانه بعضی جا دیدم این کارو نمیکنن و شما یا این قده رو به اشتباه میبینید میخورید، یا این موها خیلی بدجور میشه، اصلا میزنه تو ذوق آدم. خب اینو به این صورت کات کردم. اون قسمتی که میگم خیلی بدجوره این هستش، اینو من سعی میکنم همیشه در بیارم که راحتم نیست در آوردنش، ولی خب به نظرم واجبه. میبینید این قسمت باید در بیاد و این جاشم که میبینید حالت مویی داره، من میخوام حتما اینجاها کز بخوره. وقتی این الان کزش میدم که دیگه چیزی نباشه توش، میبینید دیگه تمیز شد، چیزی نیست. و اینکه مطمئن بشم قشنگ گرفتید، یعنی متوجه شدید کجا هستش، یکی دیگر رو بهتون نشون میدم. مواظب دستتون باشید چون اصلا شوخی نداره. میبینید این قسمت قدشه که معمولا وقتی کات میکنین یه طرفش بیشتره یه طرفش کمتره، یا اصلا میفته یه طرف. من اینو همیشه درش میارم. البته بعضیا براشون اوکیه، میگن نه بابا لازم نیست انقدر خودمون خسته کنیم، ولی من در میارم. به نظرم بهتره که در بیاد. همونجور که گفتم راحت نیست در آوردنش، ولی در اومد همش. اینم آخریش. به نظر من سخت‌ترین قسمت کله پاچه همینه، چون که در آوردن این قده های وسط پا یه ذره سخته. من در آوردم، تمیزشم کردم، حالا میبرم که کزشون بدم. زیاد هم لازم نیست خیلی رو آتیش نگرش دارین، چون که میسوزه، بعد سیاه میشه، بعد اصلا توی قابلمه و توی ظرف غذا تصویر خوشگلی نداره. میبینید من اینو باز کردم، الان اینجاهاش قشنگ همش کز میخوره دیگه، موی نمیمونه لاش. ما قرار نیست اینجا بپزیمش، فقط قراره که به قولی یه ذره گرما بهش بدیم که موی بهش نمونه. و اینم همینجور که میبینید به اون اندازه که خودم میخواستم و باید کز داده میشد انجام دادم. حالا میرم که دوباره اینا رو هم تمیز بشورمشون دوباره و بذارم برای بار گذاشتن. من پاچه ها رو هم قشنگ کز دادم، شستم، ریختم تو قابلمه، آب سردم کاملا روشو گرفته، تازه یکم هم بالاتر از روش، برای اینکه این مدت زمانی که لازم داره برای پختن حدود شاید 8 ساعت و بیشتر. شما باید وقتی جوش اومد زیرش رو کم کنید، بذارید برای خودش آروم آروم در حدی بپزید که این استخونا خودش در بیاد، در اون صورتی که پاچه قابل خوردنه و اگه کسی دوست داشته باشه و بخوره لذت میبره. مثل دقیقاً کله ها این پیازارم خورد کردم، یه دونه دارچین هستش، یه دونه چند تا دونه سیر هستش، چند تا دونه برگ بو هستش و به این من یه قاشق زردچوبه میزنم، چون در آخر اینا رو آبشون رو میخوام یکی کنم، نمیخوام خیلی زردچوبه زیاد بشه. یه قاشقم نمک میزنم. اینم میره که پارتی کنه دیگه، واسه خودش بپزه ولی حالاها باید باش مدارا کنید. خب فقط میخواستم یک بار دیگه تاکید بکنم عزیزان، قاشق من قاشق چای خوری هستش، یعنی این مقداری که دارم میگم بیستان قاشق بر اساس قاشق چای خوری هستش. خواهش میکنم زیاد نزنید. و من پودر دارچینم خواستم بگم الان نمیزنم، به خاطر اینکه پودر دارچین
کله پاچتون رو سیاه میکنه. اگر بذارید مدت طولانی باش بجوشه سیاه میشه، اصلا بد ریخت و بد قیافه میشه، اصلا دیگه دل بخواه نمیشه. پودر دارچین رو دست نگه دارید، برای همین من چوب دارچین میریزم توش. من زبونم همونجور که میدونید دارم جدا میپزمش. البته اینم میذارم باز دوباره در حد جوش برسه، آبش رو عوض میکنم، تمیز دوباره میشورمشون و با همون موادی که بقیه رو قاطی کردم با همینا اینم بار میذارم سوار. زبون 8 ساعت احتیاج نداره بپزه، شاید 4 ساعت اینا کافی باشه، ولی بازم میبینیم 4 ساعت 5 ساعت کافی باشه براش. میگم کله پاچه قشنگیش و خوبیش و خوشمزگیش به اینه که شما بذارید رو شعله کم و مدت طولانی بپزه. اگه بخواد هول هولی باشه یا توی زود پز باشه زیاد اونی که باید در بیاد در نمیاد. بریم که اینم آماده کنیم و بار بذاریم. شستمش با آب سرد روشو گرفته و میذارم که به اون حالت جوشی که میخوام برسه. قل نمیزنه، فقط به حالت جوش که رسید سریع آبش رو عوض میکنم، با آب سرد تمیز میشورمش و اون وقت دیگه موادش قاطی میکنم و اینم میذارم برای پخت. خب عزیزای دل، همونجور که میبینید رنگش رو میبینید، این کفا رو میبینید، اینا چیزایی که من اینو میگم در حد جوش میذارم. گرم میشه یعنی نمیذارم قل بزنه، فقط به حالت جوش که میخواد برسه میبینید داره شروع میکنه که بابل بزنه، قلقل کنه. من اینو درش میارم، دوباره با آب سرد میشورم میذارم اینجا. شما میبینید که مثل بقیه موادش رو اضافه میکنم و اینم میذارم بپزه. من اینم قشنگ آبش رو عوض کردم، شستمش، با آب سرد دوباره پر شده، آماده است و پیازش رو میریزم، سیرش رو میندازم، مثل دقیقا همون بقیه چیزا اینا رو هم اضافه میکنم و میذارم که اینم شروع کنه پختن. همونجور که گفتم من جدا میذارم اینا رو و همیشه دوستان استقبال کردن، دوست داشتن، برای اینکه هر چیزی به قاعده خودش پخته شده. یه چیزی شل و مثلا له نشده که ناپدید بشه توی غذا، یکی نپخته باشه زیر دندون میخواد چیز کنه. بدونم جناب چوب دارچین میندازیم توش و این چند تا حب سیرم درسته میندازم توش. یه بار دیگه میگم بدونید من الان اینجا زردچوبه و نمکم باز دوباره یکم میریزم، ولی میگم چون در آخر تمام آب اینا باید با هم دیگه قاطی بشه، اون موقع من وقتی قاطیشون کردم اولا که بهتون نشون میدم، دوما مزه میکنم ببینم چش کمه که بتونیم دوباره بزنیم. الان من به اندازه نمیزنم که اندازه خوردن باشه. اینم از این. خب عشقا نگاه کنید، این زبوناست در حال پختنه. الان یه 2 ساعتی میشه داره میپزه. من بعد از که بپزه حتما اینا رو در میارم. من دیدم خیلی ها با چیز سروش میکنن، با پوست زبون سرو میکنن که خیلی سخت موقع خوردن. شما میخواین آماده باشه مثل واقعا راحت و حلقوم در جا خورده بشه. اینا رو پوستشو میگیرم که حتما بهتون نشون میدم. اینجام پارتی کله است دیگه، کله ها دارن میپزن. میگم 2 ساعت شده و هنوز یه چند ساعت دیگه لازم داریم. یادتون باشه من اینا رو بیرون جوشوندم، بوی بدش گرفته شد، 2 بار جوشوندم ریختم دور آبشو، بعدن که اون بوی به ناجورش رفت دیگه آوردم تو. البته پاچه ها هنوز بیرون تشریف دارن میجوشن که اونا رو هم بهتون نشون میدم. اینم پاچه های نازنین که از بیرون آوردمشون. اینا هم دارن واسه خودشون پایکوبیشونو میکنن و همشون رو 2 ساعت پیش من بار گذاشتم، هنوز خیلی وقت لازم داریم. من زبون رو حسابی پختمش و همونجور که گفتم دارم درش میارم الان که اینا رو پوستاشون رو بکنم و بذارمش توی ظرفی که میخوام سروش بکنم. من یه دونش رو باز میکنم، شما ببینید قشنگ
پخته است. انقدر که پوستش راحت درسته همینجوری در میاد. من یه چیز جالب بگم، اونم اینه که بچه‌های خودم چون اینجا به دنیا اومدن کله پاچه دوست ندارن، ولی بوش برای بوی کله پاچه وقتی من شروع میکنم پختن و جوشای اولو بیرون میزنه، بعد میارم روی گاز میذارم تو خونه، این بوش یه حالت نوستالژی داره براشون. وای مامی کله پاچه داره میزنیم، ما دوست نداریم ولی خیلی بوش رو دوست داریم. بوش همیشه برای ما یادآور مهمونیه، برای اینکه تو هر وقت میخوای مهمونی داریم کله پاچه میذاری، یعنی هر وقت کله پاچه میذاری مهمون داریم. خیلی دوست دارن، براشون یه حالت خیلی خوبی رو درست میکنه. من برای این کله پاچه به تعدادی از عزیزان که اقوام هستن، اقوام خودم و آقای همسر، دعوتشون کردم. همشون هم عاشق کله پاچه هستن. برای فردا صبحانه بیان خونه ما که با هم دیگه اینو میل کنیم و من حتما براتون ویدیو میذارم. من کله پاچه یعنی همه جاشو اوکی ام، ولی زبون رو از همه بیشتر دوست دارم. یعنی جای دلخواه خودم زبونه دوستان هستش، خیلی دوست دارم. دیگه بعدم ویدیومو دیدین بگین دیگه برای شما کجای کله پاچه رو بیشتر دوست دارین، آیا اصلا دوست دارین، دوست ندارین، برام بنویسید. الان شاید برای شما عزیزان این سوال پیش بیاد که خب اینو الان میذاری، خب فردا صبح چجوریه، گرمش میخوای بکنی، از این حرفا. من یا میذارمش توی آون امشب روی دمای 170 که قشنگ تا صبح همین گرمایی که بذارم همون جوری میمونه و صبحم دیگه هر ساعت که مهمونای عزیزم بیان سروش میکنم و داغ داغ هست، یا اینکه میذارمش توی یخچال و صبح یکم زودتر بیدار میشم خودم میذارمش دوباره توی آون. اول با دمای بالاتر که گرم بشه، حتما یه ذره آب کله پاچه روی گوشتا میریزم، به خاطر اینکه نمیشه گوشت خالی رو گذاشت، سری میسوزه. اینم عزیزای دل این کله ها هستش. همونجور که میبینید قشنگ پخته، همه چی جدا میشه از هم راحت، میبینید به همین راحتی در میاد. این قشنگ پخته است، همه چی از هم دیگه جدا میشه به همین راحتی که میبینید. اینجا جناب چشمه درش میاری، اینم استخونیه که دیگه اصلا به درد نمیخوره، میندازیمش کنار. این چشمو سیاهیشو در میارم و میذارمش رو ظرفم. میخوام وقتی گوشتا با هم قاطی میشه کسی دنبال چشم و مغز و اینا نگرده، همه بدونن چی کجاست. الان این کله ها که بر من نصف کرده بودن زبونم داره توش، برای همین این زبونه رو میذارم قاطی زبونا. این استخونا رو بر میدارم و گوشت بناگوش رو میذارم توی ظرفم. بقیه هم همه رو به همین ترتیب تمیزش میکنید و گوشتاشو در میارید و میچینید توی ظرفتون. من چشم بعدی و اینم کله بعدی، سیاهیشو در میارم، چشما و البته بعدن کنار این مغزم میذارم برای اینکه این دوتا یه ذره همچین به قولی
خیلی چیز هستن، خیلی لطیفتر هست گوشتشون، هم چشم هم مغز. این دوتا رو بغل هم میذارم که با بقیه قاطی قاطی نباشه و خیلی هم سلیقه‌ایه واقعا. همه چش دوست ندارم، من خودم چش دوست ندارم مثلا. اینم پاچه هامون که من گذاشتم سرد شده برای اینکه میخواستم مطمئن بشم میتونم بهش دست بزنم، استخوناشو جدا کنم. همونجور که میبینی استخون بزرگا خودشون در اومدن انقدر که خوب پخته. استخون کوچیکارم که کوچیکایی که در میاد، و چون میگم بعضیش خیلی ریزه نمیشه همه رو در آورد دیگه، اونا رو زحمت میکشن کسایی که میخورن خودشون در میارن، ولی اینا رو من تا جایی که میشه درشون میارم. ببینید این استخونا همه رو من در میارم عزیزای دل. خیلی راحته وقتی خوب پخته شده باشه، در آوردنش واقعا خیلی راحته. بعد این یکی قسمتشو اینم در میارم. به همین ترتیب همشو راحت میشه. اینها دست میزنید میاد بیرون خودش. ببینید این الان پاچه بدون استخون هستش. ببینید چند تا استخونای کوچولو هم داره اینجا، کنم 4 تا دونه باشه و دیگه این کامل. این کامل در اومد. این کامل دیگه استخون نداره. کله پاچه پخته شد، استخوناش گرفته شد، رفته توی ظرفای سروینگم. من آب کله پاچه رو وقتی استخونا رو جدا کردم 2 بار از روی تنظیف، یه توری هستش که میگن حالا تنظیف حالا هرچی که شما بلدی و میگی همون درسته، با اون صافشون کردم و گذاشتم جدا. حالا میریم که مغزارم آماده کنیم، باز میذارمشون توی سروینگ دیشم، حتما بهتون نشون میدم تا مهمونای عزیزم بیان. اینم جوش اومده و من دونه دونه مغزا رو میندازم توش. میگم من میخوام مغزام حتما، حالا اینا که درسته نیست، نصف شده، ولی میخوام تا جایی که امکان داره حالت خودش رو نگه داره، هم قشنگتره توی ظرف، همین که عزیزانی هستن توی اقوام که فقط مغز دوست دارن. من نمیخوام یه جوری باشه که مثلا دنبال مغز بگردن توی کله پاچه، چون وقتی با اون میریزی خیلی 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 له میشه. اینو میذارم برای 1 رو قشنگ حسابی پارتیشو بگیره و قلقل بکنه و مطمئن بشین پخته. برای مغز من فکر میکنم 1 رو 20 دقیقه کافی باشه. شما هم همین کارو بکنید. خب عشقا نگاه کنید، مغزمونم پخت آماده است که بره کنار بقیه دوستاش تا ایشالا مهمونای من برسن و من یه فیلمم از میزم براتون بذارم. خب عزیزای دلم، ما به لحظه ملکوتی کله پاچه پارتی نزدیک داریم میشیم. من مهمونامم رسیدن. فقط میخواستم شما یه نظری هم به میز من بندازید. البته ما بچه هامون کله پاچه دوست ندارن، برای همین ما یه ذره صبحونه غیر ایرانی هم براشون گذاشتیم، یه ذره صبحونه ایرانی غیر کله پاچه هم گذاشتیم. خب چایی رو که اینجا گذاشتم، یه ذره شله زرد البته برای بعد از کله پاچه هستش، صبحونه غیر ایرانی و صبحونه نسبتاً ایرانی. من حتما باید اینو نشون بدم. این سیر ترشی رو من بهش خیلی افتخار میکنم. فکر میکنم بالای 19 ساله که اینو درستش کردم و این آخرین وعده‌اش هست که امروز میخوام با عزیزانم اینجا قسمت کنیم، با هم بخوریم، حالشو ببریم. کاش که اینجا بودین، بوش رو حس میکردین. همونجور که دیدین این بناگوش، مغز توی ظرف رفته، پاچه و زبان یه ظرف جدا و اینم که معجونشه دیگه، معجون
کله پاچه. این البته مغز و چشم با هم دیگه است دیگه، درسته؟ بله، مغز و چشم با همه دیگه. جاتون خالی. امیدوارم که شما هم درست کنید با این رسیپی که من گذاشتم و نوش جان کنید، خوشتون بیاد. خواهش میکنم اگر کامنتی دارید حتما برام بذارید، خوشحال میشم. هیچ کاری بی نقص نیست. من سعیمو کردم بدون نقص باشه ولی نیست. شما اگر ایده‌ای دارین، اگر نظر بهتری دارین، بر من لطفاً کامنت کنید. ممنون میشم. اگر خودتون سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنید. دوستتون دارم. تا خوشمزه بعدی. خدا نگهدار. آقلم کله داری؟ بله دارم، کله پا کرده دارم. آقلم پاچه داری؟ بله دارم، پاچه پا کرده دارم. زبون بره داری؟ بله دارم، چشم و گوش و پهلوری؟ بله دارم، زبون بره داری؟ بله دارم، چشم و گوش و پهلوری؟ بله دارم، بله دارم، بله دارم.